سلام دوستان عزیزم، امیدوارم کارتون خوب باشه. این ویدیو میخوام الگو کشی این مدل شومیزی رو که عکسش رو می‌بینیم بهتون آموزش بدم. الگوی بالاتر تا خط واسن رسم می‌کنیم. خلال حلقه گردن پشت و جلو رو اندازه می‌گیریم. و هر چقدر که شد یه خطی به همون مقدار رسم می‌کنیم. به اندازه 3 سانتی این خط به طرف بالا رسم می‌کنیم و باید این خطمون حتما گونیا باشه. از این طرف هم به اندازه 3 تا 5 سانتی بالا میریم. از این نقطه به اندازه هلال حلقه گردن پشتمون به این طرف علامت میزنیم. از اینجا هم 3 سانتی بالا میریم و به این صورت این خطمون رو رسم میکنیم. از اینجا که به اندازه 3 تا 5 سانتی بالا رفتیم به اینجا به صورت هلال رسم میکنیم. این طرف خط کشمون باید اینجا باشه و دوباره این خط به این طرف خط کشمون رسم میکنیم که برابر با 3 سانتی باشه. از اینجا به طرف بالا 3 سانت علامت میزنیم که هلالی که رسم میکنیم هلال بالایمون باریک و پهن نشه. اینجا وسط پشته، اینجا وسط جلوه، دوباره روی دلای بسته پارچه اینجا باید قرار بگیره. از اینجا به اندازه 6-8 سانتی پایین میایم. از اینجا به اندازه 4-5 سانتی داخل میشه. به اندازه 6 تا 8 سانتی دیگه اینجا پایین میایم. به اندازه 5-6 سانتی دیگه این طرف تر علامت میزنیم. این قسمتمون دور ریزه، اینو قیچی میکنیم. این قسمتمون سجاپمونه که باید جدا روی کاغذ دیگه کپی بشه. از این 4-5 سانتی داخل شدمون یه خطی رسم میکنیم، به اینجا وصل میکنیم. خطی که اینجا رسم کردیم امتداد میدیم تا خط باسنمون. پنج سر شانه رو میبندیم. اینجا هر چقدر که داخل شدیم این پلیه اینجا باید 2 برابر این قسمتمون باشه. اگر که این مقدار کمتر از 2 برابر اینجا بود اینجا رو به این صورت باز میکنیم که این فضا به اندازه 2 برابر اینجا بشه. وسط اینجا رو پیدا میکنیم و یه خط به اینجا رسم میکنیم. از این خط وسط رسم کردیم تا میزنیم. خط وسط جلومون رو ادامه میدیم و این هم تیکه‌ای که برش زدیم و وسط یقمون هم اینجا میشه. این از اینجا تا میزنیم و به این صورت اینجا قرار میگیره. و اگه دیدیم بازم که این قسمت پیلیتون به وسط جلو نمیرسه اینو باز کنیم و دوباره این بازمانتون رو بیشتر کنیم. یعنی این تیکه رو کمی این طرفتر بیاریم که این فضامون بیشتر بشه. الگوی پشتمون هیچ تغییری نمیکنه و سجاپ هم نیاز نداره. الگوی جلومون این به این صورت بسته میشه و این هم سجاپ
یقمونه که به اینجا دوخته میشه. اینم یقمونه که به این صورت اینجا دوخته میشه و اینجا باید روی دلای بسته قرار بگیره و دو تا از این لازم داریم. زجاجمون هم باید از اینجا روی دلای بسته قرار بگیره که اینجا لباسمون میشه. شومیزمون هم از اینجا روی دلای بسته قرار میگیره. مقدار پارچه مورد نیازمون هم 1 متر و 20 1 متر و 30 سانتی بستگی به قد شومیزتون و قد آستینتون داره. و پنسه که اینجا میبینین دیگه بسته نمیشه و پهلوی لباستون میتونه همین شکل باشه و هم میتونه از اینجا به صورت مستقیم به خط باسم وصل کنیم. اینم از آموزش امروزمون. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. اگر که نظر، پیشنهاد و یا انتقادی داشتین میتونید توی کامنت بنویسین تا بتونم ویدیوهای بهتری براتون تهیه کنم.